سالانه موشک‌های زیادی در ایران در حال خرید و فروش و تولیده، اما مهم اینه که پشت پرده برنامه موشکی چه اهدافی خوابیده و جوابگوی تولید این همه موشک چیه. برنامه موشکی ایران به مجموعه طراحی، ساخت و آزمایش تسلیحات موشکی توسط جمهوری اسلامی ایران میگن. این برنامه در چند حوزه مختلف از جمله برنامه موشکی، برنامه پدافندی، موشک‌های کروز دریایی، موشک‌های هوا به زمین و هوا به هوا و موشک‌های فضایی و ماهواره‌برها دنبال میشه. برنامه موشکی ایران به اعتقاد تحلیلگران نظامی در کشورهای برتر در حوزه فناوری موشکی توصیف شده. ایران بیشترین ذخیره موشکی تو خاورمیانه منطقه رو داراست. در دهه 1970 ایران از بزرگترین وارد کنندگان سلاح‌های پیشرفته روز دنیا بود. در این دوره که پیش از جمهوری اسلامی و انقلاب 57 بود، تعدادی موشک و سامانه موشکی خریداری شدند و قراردادی برای ساخت یک کارخانه ساخت موشک بسته شد که پس از انقلاب 57 لغو گردید. با روی کار اومدن جمهوری اسلامی و پس از آغاز جنگ ایران و عراق، لزوم موشک و دانش موشکی برای ایران نمایان شد. با وجود تحریم‌ها علیه ایران، در این دوره سعی شد تا بخشی از نیازهای موشکی ایران از جانب کشورهای دیگه چون لیبی و سوریه برطرف گردد. در این دوره خریدهای موشکی از روسیه، کره شمالی و چین صورت گرفته. در همین زمان اقداماتی برای ساخت موشک در ایران صورت گرفت. در این دوره اسکاد بی مهمترین موشکی بود که در اختیار ایران قرار داشت. اولین موشک بومی ایران 130 نام داشت که در سال 1367 ساخته شد. برد این موشک 130 کیلومتر بود و در آزمایش ها تا 160 کیلومتر هم موفق بود. این موشک در همان سال علیه عراق مورد استفاده ایران قرار گرفت. زلزال، فاتح 110 و پس از آن خانواده شهاب از دیگر موشک‌های ساخت ایران بودند. ایران در زمینه‌های مختلف موشکی از جمله تغییر سوخت مایع به جامد، بالا بردن برد موشک‌ها، قابلیت هدایت موشک‌ها، ساخت سامانه‌های موشکی و پدافندی و طراحی موشک‌های فضایی اقدامات فراوانی انجام داده که منجر به ساخت انواع موشک‌ها شد. ایران هر از چندگاهی با برگزاری نمایشگاه، رزمایش یا مانور رژه اقدام به رونمایی از تسلیحات جدید و نمایش محصولات قدیمی خودش میکنه. از لحاظ قابلیت مهمترین موشک‌های ایران موشک شهاب 3 با برد 2 تا 3000 کیلومتریه. موشک رد از خانواده فاتح و چندین سامانه پرتاب موشک و پدافندیه. جدیدترین محصول پدافندی ایران باور 373 نام داره که نمونه توسعه یافته S300 روسیه. ایران بیشترین موشک‌های خودشو در شهرک‌های زیرزمینی میسازه. در زمینه فضایی به موفقیت‌های چون ساخت موشک با برد بلند برای نصب ماهواره در مدارهای دور زمین، ساخت ماهواره و سکوهای فضایی دست یافته. ایران برای اولین بار در سال 75 موشکی آزمایشی را به سمت فضا شلیک کرد. در سال 84 ایران با همکاری روس‌ها ماهواره سینا را به فضا پرتاب کردند. با قرار گرفتن ماهواره سینا در مدار زمین و در ارتفاع 700 کیلومتری از زمین، ایران 43مین کشور دارنده ماهواره در جهان شد. در سال 85 ایران موفق شد تا موشک شهاب 4 رو با سیستم ناوبری به صورت آزمایشی شلیک کنه. با آزمایش موفق این موشک، ایران اعلام کرد که به سیستم پرتاب ماهواره دست یافته. در 14 بهمن 87 ماهواره امید با پرتابگر سفیر 2 به فضا پرتاب شد و در مدار خود جای گرفت. ایران همچنین موفق شد تا موجود زنده ای رو به فضا بفرسته و به صورت زنده برگردونه. در نوامبر 2022 ایران موشک قائم 100 رو آزمایش کرد. این موشک اولین موشک پرتاب 3 مرحله ایرانه که میتونه ماهواره‌ای با وزن 80 کیلوگرم رو در مدار 500 کیلومتری زمین قرار بده. برنامه موشکی ایران همواره مورد توجه رقبا و دشمنان جمهوری اسلامی ایران بوده. این توجه به برنامه موشکی ایران از زمان شروع چالش‌های هسته‌ای بیشتر شده.
به عقیده مخالفان، هسته‌ای شدن جمهوری اسلامی ایران به دنبال دستیابی به دستاوردهای نظامی هسته‌ای است و برنامه موشکی ایران نیز در این راستا توسعه یافته و می‌یابد. همین امر سبب شد تا تحریم‌های بسیاری از جانب مخالفان جمهوری اسلامی ایران نسبت به برنامه‌های موشکی این کشور صورت بگیره. نگرانی‌های آمریکا از برنامه موشکی ایران در دو مقوله برد موشکی و قابلیت حمل کلاهک هسته‌ای اسرائیل به عنوان یکی از متحدان آمریکا در منطقه که در تیررس موشک‌های ایران قرار داره، توان موشکی ایران رو تهدیدی علیه خودش و بخش‌های از اروپا قلمداد می‌کنه. اما مسئولان جمهوری اسلامی ایران برنامه‌های موشکی خودشون رو در راستای امور دفاعی میدونن. اونا مدعی هستن که تنها هدف از ساخت موشک در ایران بازدارندگی در مقابل تهدیداست. و اما بریم سراغ تاریخچه موشکی ایران. توان موشکی ایران در دوره پهلوی در دهه 1970 میلادی، ایران از بزرگترین وارد کنندگان تجهیزات جنگی که بخشی از این تجهیزات و موشک‌ها شامل می‌شدند، آمریکا و شوروی و انگلیس از فروشندگان بزرگ سلاح به ایران در این دوران بودند. آلمان غربی نیز در این دوره یک سایت زرادخانه‌ای بزرگ در اصفهان را با همکاری ایران شروع کرده بود که با وقوع انقلاب 57 متوقف شد. بر اساس برخی شواهد، حکومت پهلوی طی قراردادی با اسرائیل سنگبنای یک سامانه کوتاه‌برد موشکی رو چیده بود که با انقلاب 57 این مورد نیز لغو شد. و اما بپردازیم به اینکه پیش درآمد این موشک‌ها از کجا میان یا کلاً درآمد این موشک‌ها از کجاست. موشک‌های بالستیک میانقاره‌ای موشک‌های با برد 5500 کیلومتر به بالاتر هستند که تنها 5 کشور جهان به اونا دسترسی دارن و از این میان تنها 2 کشور روسیه و آمریکا به صورت بومی به اینا دسترسی دارن. موشک‌های بالستیک راکت‌های هدایت شونده‌ای هستند که بخش عمده از برد خودشون رو خارج از جو زمین طی می‌کنن و تنها نیروی کنشی بر اونا جاذبه است. در مقابل راکت‌های کروز در داخل جو زمین و در ارتفاعی ثابت حرکت می‌کنن. استفاده از موشک‌های با سوخت جامد قابلیت مانورپذیری بیشتری به موشک‌ها میدن و همینطور امکان ذخیره سوخت بیشتری تو اونا فراهم میشه. از قابلیت‌های موشک‌های سوخت جامد عدم نیاز به سوختگیری قبل از پرتاب، هزینه کم تعمیرات و نگهداری، آماده پذیری سریع برای پرتابه. فناوری موشک‌های فضاپیما و ماهواره‌بر نیز بخش مهمی از تکنولوژی موشکی و فناوری ارتباطی هر کشور به حساب میاد. اولین بار اتحاد جماهیر شوروی تونست تو سال 1957 میلادی ماهواره اسپوتنیک 1 رو به فضا بفرسته. تعداد ماهواره‌های یک کشور در فضا، تعداد ایستگاه‌های فضایی و داشتن توان موشکی برای انتقال ماهواره به فضا از پارامترهای مهم محاسبه قدرت یک کشور در زمینه فضایی به شمار میاد. موشک‌های کروز ضد کشتی از جانب غربی‌ها به عنوان یک فناوری حیاتی نظامی تلقی نمی‌شد تا اینکه مصر در سال 1967 میلادی یک ناوشکن اسرائیلی رو با موشک SSN-2 مورد هدف قرار داد و 47 ملوان اسرائیلی کشته شدند. بعد از اون اهمیت این سامانه برای کشورهای غربی نیز مشخص شد. کشورهای مختلفی در جهان در زمینه تکثیر و انتقال دانش و تکنولوژی موشکی با همدیگه همکاری میکنن. خرید و فروش موشک‌ها بخشی از تجارت سلاح در جهانه. تکنولوژی مرتبط با موشک‌ها از طریق‌های مختلفی همچون فروش مستقیم، مونتاژ نهایی، آزمایش موشک، تولید تحت امتیاز، مهندسی معکوس و مشابه سازی و اعزام دانشجویان و مهندسان به کشورهای دیگه و تکثیر محصولات بین کشورها در جریانه. در این میان آمریکا، روسیه و چین با فروش موشک‌های بالستیک کوتاه‌برد و کروز ضد کشتی جزو فروشندگان موشک در جهان به شمار میان. سابقه ایجاد سامانه سپر دفاع موشکی به جنگ جهانی دوم برمیگرده. بعد از حملات 11 سپتامبر، آمریکا مقابله با حملات موشکی کشورهای محل شرارت از جمله ایران رو هدف اول راهبرد امنیتی خودش اعلام کرد. سامانه ضد هوایی هاوک
در دهه‌های 30 و 40 شمسی ایران سامانه ضد هوایی MIM-23 هاوک رو از طریق آمریکا دریافت کرد که بعدها از طریق اون برای ساخت موشک‌های مرصاد و شلمچه و صیاد 2 استفاده کرد. موضوع پیوند امنیت جهانی با برنامه موشکی ایران مورد توجه منابع بسیاری قرار گرفته. ارغوانی پیرسلامی و پیرانخوا در مقاله‌ای با عنوان تحول فناوری موشکی و راهبرد دفاعی امنیتی جمهوری اسلامی ایران به بررسی این موضوع پرداختند. آثار متنوعی به زبان انگلیسی در خصوص برنامه موشکی ایران تألیف شده. باگات در پژوهشی با عنوان ارزیابی برنامه موشکی بالستیک ایران و برنامه فضایی به بررسی برنامه فضایی جمهوری اسلامی ایران پرداخته. آثار زیادی در این باره توسط نویسندگان زیادی تألیف و نوشته شده که میشه از منابع مختلف و کتاب‌ها به اونا اشاره کرد. در خصوص سامانه‌ها و قدرت پدافند هوایی ایران، مهدی علی نژاد در رساله دکتری با عنوان طراحی الگوی آرایه‌های پدافندی زمین به هوا در مقابله با تهدیدات علیه مناطق و مراکز حیاتی و حساس در افق چشم‌انداز 404 به موضوع قدرت دفاعی پدافند هوایی ایران و سلاح‌های استفاده شده از جانب ایران پرداخته. نظر شما چیه؟ به نظرتون ایران هدفی از خرید و فروش و تولید در راستای موشک‌ها و پدافندها داره؟ توی کامنت ها حتما بنویسید.